بعضیا خوش شانس نیستن، هدایت میشن. بی دلیل میپیچن سمت چپ و به چند ثانیه از یه فاجعه جون سالم به در میبرن. شانس یه هدیه نیست، یه میدانه و بعضی حالتهای درونی این میدان رو مثل آهنربا به طرف خودشون میکشن. تا حالا دقت کردی؟ 2 نفر توی شهر زندگی میکنن، مهارت‌های یکسان، تلاش یکسان، ولی یکیشون انگار همیشه همه چی براش جور میشه. نه با سر و صدا، آروم، انگار یه دستی داره کارا رو پشت صحنه راست و ریست میکنه. امشب اسمش رو شانس نمیذارم، یه اسم دیگه بهش میدم. یه لحظه رو تصور کن، یه اتفاق بد داشت میافتاد و نیفتاد. بیشتر آدما اسمش رو میذارن تصادف و راهشون رو ادامه میدن. ولی تو نه، میایستی، چون یه چیزی درونت روشن شده. انگار برای اولین بار فقط ساده از کنار زندگی رد نمیشی، داری بهش گوش میدی. به بیدارگر خوش اومدی. اگه از این سبک ویدیوهای عمیق و کاربردی خوشت میاد، برای گسترش این آگاهی لایک، سابسکرایب و زنگوله رو بزن تا ویدیوهای جدید بعدی رو از دست ندی. خب، حالا بریم سراغ قسمت جالبش. به دستت نگاه کن. شاید الان متوجه بشی که همه چیز توی زندگیت رو همینجوری سفت چسبیدی. انتظارات سفت، برنامه‌های سفت، تصویری که از خودت داری سفت. وقتی داری زندگی رو سفت میچسبی، زندگی نمیتونه چیزی توی دستت بذاره. پس قبل از اینکه حرف از کار بیشتر بزنیم، از یه جایی شروع میکنیم که هیچ کس دوست نداره از اونجا شروع کنه. شل کردن. چون اولین در به سمت شانس واقعی عمل نیست، فضاست. فصل اول. آزاد کن. اولین کاری که آدم‌های به اصطلاح خوش شانس انجام میدن بدون اینکه خودشون بدونن اینه. با واقعیت نمی جنگن همون لحظه. بیشتر آدمان می جنگن. یه چیزی عوض میشه، یه چیزی خراب میشه، یکی یه حرفی میزنه و فوری ذهن قفل میکنه. میگه این نباید اتفاق بیفته، باید به روش من پیش بره، من نمیتونم با این کنار بیام. و این قفل ذهنی هزینه‌اش سنگینه. چون فرصت تقریباً هیچ وقت همون شکلی که تو انتظارش رو داری نمیاد. قیافه عوض میکنه. میاد به شکل یه مسیر انحرافی، به شکل یه پیشنهاد عجیب و غریب، به شکل یه ریسکی که استرست میده، به شکل یه دری که آروم باز میشه وقتی تو هنوز زل زدی به اون دری که بسته شده. پس اولین تمرین ساده است. آسون نیست، ساده است. وقتی زندگی از مسیرت پرتت میکنه بیرون، یه نفس مکث کن و از خودت بپرس این داره چه چیزی رو ممکن میکنه؟ نه به عنوان یه جمله قشنگ، به عنوان یه مهارت بقا. چون لحظه‌ای که دست از جنگ با این لحظه برمیداری، دوباره میتونی ببینی و دیدن خودش تعریف شانسه. منظورم از آزاد کن اینه. نه بی خیال همه چی باش. انعطاف پذیر باش. آدم یادگیرنده‌ای باش. آماده باش. آزاد کن یعنی ذهنت قفل نکنه. یعنی بتونی انتقاد بشنوی بدون اینکه بشکنی. یعنی بتونی یه نظر مخالف بشنوی و حس نکنی دارن بهت حمله میکنن. و بذار رک باشم، بیشتر وقتا شانس درست بعد از ناراحتی سر و کلش پیدا میشه. ازت میخواد کاری کنی که کامل آمادش نیستی. اون پیامی رو بفرستی که مدتی داری عقب میندازیش. بری توی اون جمعی که ممکنه احساس کوچیکی کنی. دوباره شروع کنی بعد از یه شکست. اگه قبل از حرکت تضمین میخوای، لحظهش رو از دست میدی. یه سوال دیگه هم هست که وقتی گیر کردی کمکت میکنه. این داره من رو از چی محافظت میکنه؟ بعضی وقتا اون در بسته رد شدن نیست، نجاته. بعضی وقتا زندگی داره جلوت رو میگیره که نرسی به اون نسخه موفقیتی که قرار بود نابودت کنه. آدم خوششانس سوگلی کائنات نیست، فقط کمتر با لحظه میجنگه. فصل دوم. لبخند بزن. بیا حرف بزنیم از چیزی که آدما دست کم میگیرنش چون کوچیک به نظر میرسه. صورتت. جدی میگم، صورتت معمولاً اولین چیزیه که دنیا باهاش دربارت تصمیم میگیره. آدم امنی هستی، روی باز داری، از همه چی شاکی، حواست اینجاست. و قبل از اینکه بگی این سطحیه، یادت باشه بیشتر شانس‌ها از طریق آدما میان. یه معرفی، یه شانس دوم، یه لطف بی سر و صدا، یه هی یاد تو افتادم. تصور کن توی جمعی هستی و یه غریبه داره نگاهت میکنه. قبلا روت رو میگرفتی اونور چون وقتی تنش داری فکر میکنی توجه یعنی خطر، ولی این دفعه این کار رو نمیکنی. یه سرتکون کوچیک میدی، یه لبخند گرم کوچیک، نه مصنوعی، فقط انسانی. و یه چیزی عوض میشه. غریبه نزدیکتر میاد و یه سوال ساده میپرسه. یه چیز معمولی، روزمره. ولی همون لحظه معمولی میشه یه نقطه عطف، چون یه دقیقه بعد یه اطلاعاتی دستت میاد که دیروز نداشتی و انگار درست همون چیزیه که لازم داشتی. پس همین اسمش رو میذارم لبخند بزن.
نه همیشه خوشحال باش. باز باش. چون بدبینی فقط یه حس نیست، چشمات رو میبنده. اگه انتظار داشتی زندگی قرار سرت کلاه بذاره، شروع میکنی مثل کسی راه رفتن که از قبل باخته. دیگه نمیپرسی، دیگه تلاش نمیکنی، دیگه راه ها رو نمیبینی و بعد اسمش رو میذاری بدشانسی. ولی وقتی یه جرقه کوچیک رو نگه میداری، فقط یه ذره امید کوچیک، فعال میشی. جواب پیام ها رو میدی، میری سر قرار، دوباره امتحان میکنی، درهای باز رو میبینی و یه چیز خیلی ساده هست که جواب میده. به غریبه ها لبخند بزن. نه بزرگ، نه عجیب، فقط یه نگاه گرم. همون لحظه کوچیک شانس این که مهربانی برگرده سمتت رو بیشتر میکنه. چون شانس خیلی وقتا با قیافه یه آدمی میاد که تصمیم گرفته باهات مهربان باشه. لبخند بزن، یعنی سیگنالت رو تمیز نگه دار. نه پرفکت، تمیز. فصل سوم، بالا برو. حالا میرسیم به جایی که شانس دیگه فقط یه حس و حال نیست، میشه یه ابزار. چون اطلاعات یه چیزه، ولی اینکه بتونی ازش استفاده کنی کلاً یه چیز دیگه است. تصور کن یه آدرسی دستت میاد، یه فرصت. احساس آمادگی نمی کنی، ولی میری. وقتی میرسی یه چیز تلخ میفهمی. خیلی از آدمای اونجا باهوشتر از تو نیستن، حتی با استعدادتر هم نیستن، فقط پیوسته ترن، بیشتر تمرین کردن، سوالای بهتری پرسیدن، موندن. این یعنی بالا برو. بالا برو به سمت مهارت‌ها، بالا برو به سمت استانداردها، بالا برو به سمت آدمایی که جلوترن، بدون غرور، بدون خجالت. بیشتر آدما این کارو نمی‌کنن چون فکر می‌کنن راهنمایی خواستن یعنی ضعف، ولی برعکسه، یعنی جدی. و نکته اینجاست، با منو ببر بالا نرو، با ازم استفاده کن بالا برو. یه چیز واقعی پیشنهاد بده، وقت، تلاش، ایده. درها توی دنیای واقعی اینجوری باز میشن. یه چیز دیگه، تمرین کن، ولی با هدف، نه تکرار بیفکر. نظر بگیر، اصلاح کن، دوباره تمرین کن. اینجوری میشی اون آدمی که فرصتها دنبالش میگردن. چون شانس عاشق آدمایی که میتونن کار رو تموم کنن. فصل چهارم، تصور کن. حالا یه چیز عجیب. زندگی میتونه دقیقاً همون فرصتی رو جلوت بذاره که میخواستی و بازم از دستش بدی. نه چون نبود، چون حواست بهش نبود. اگه ذهنت شلوغ باشه، توجهت هم شلوغه و وقتی توجهت شلوغه، شانس مثل یه غریبه از کنارت رد میشه و نمیبینیش. پس شبا یه کار ساده رو شروع کن. نه چیز عجیب غریب، نه سنگ و کریستال، نه مراسم خاص. فقط 10 دقیقه سکوت. یه صحنه ساده از آینده رو تصور کن. نه خیال میلیاردر شدن، نه رویای هالیوودی. یه روز معمولی که توش آرومی، تمرکز داری، بهت احترام میذارن و تو توی بدنت احساس امنیت میکنی. بعد یه سوال از خودت بپرس. من توی اون صحنه چه جور آدمیم؟ چون هدف اون صحنه نیست، هدف اون آدمیه که توشی. این یعنی تصور کن، نه اینکه از کائنات گدایی کنی. داری ذهن و بدنت رو آموزش میدی. وقتی سیستم عصبیت اون آینده رو بشناسه، شروع میکنی مثل اون آدم رفتار کردن. شروع میکنی تصمیمایی گرفتن که باهاش جور در بیان. و بعد یه چیزایی شروع میکنه اتفاق افتادن که دیگه بهشون نمیشه گفت تصادف. ویدیوی درست جلوت سبز میشه. آدم درست رو میبینی. فرصت درست پیدا میشه. نه چون جادوگر شدی، چون واضح شدی. تصور کن یعنی آرزو کن و بشین منتظر، نه. یعنی ببینش، حسش کن، بنویسش و حرکت کن. اهداف بلند مدت بنویس اگه دوست داری، ولی همیشه یه قدم کوچیک برای فردا هم بذار، چون کائنات جواب حرکت رو میده. فصل پنجم، تیم بساز. تیم بساز ساده به نظر میاد تا وقتی که با آدمای واقعی امتحانش کنی. چون کار تیمی فقط با هم کار کردن نیست، آینه است. وقتی با بقیه همکاری میکنی، زندگی زود الگوهات رو نشونت میده. همه چیز رو میخوای کنترل کنی، وقتی میترسی قایم میشی، انتقاد رو شخصی میگیری، زود اعتماد میکنی. تصور کن وارد یه پروژه کوچیک شدی با چند نفر جدید. اول میخوای خودت رو ثابت کنی، زیادی حرف میزنی، زیادی توضیح میدی، میخوای باهوش به نظر برسی. بعد به یه مشکل میخوریم و یکی از اون جمع آروم میگه اوکی، حلش میکنیم.
این آرامش سرایت میکنه. اینجاست که میفهمی شانس دور آدمایی جمع میشه که زیر فشار خودشون رو نمیبازن. چون این آدما راه رو باز نگه میدارن. پل نمیسوزونن. جایی که قرار کار پیش بره دراما را نمیاندازن. پس تیم بساز فقط آدم پیدا کن نیست. بشو اون آدمی که بقیه میتونن باهاش کار کنن. آدمای دورت رو مثل یه تصمیم مهم انتخاب کن. چون هست. یه جمع انرژیگیر بدشانست میکنه. یه جمع محکم شجاعت میده. فصل 6 شفا پیدا کن. و حالا آخرین تیکه، اونی که همه ازش فرار میکنن. شفا پیدا کن. یه حقیقت هست که کسی دوست نداره بشنوه. بعضی وقتا بدشانس نیستی. زخماتو درمان نکردی. درد درمان نشده فقط غمگینت نمیکنه، بدبینت میکنه. باعث میشه بیش از حد واکنش نشون بدی. چیزای خوب رو خراب میکنی چون آشوب برات آشناتره. تصور کن به یه فرصت بزرگتر دعوتت کردم. جمع بزرگتر، موقعیت بهتر و اون حس قدیمی میاد توی سینت. ردم میکنن. اندازش نیستم. میفهمن چیزی ندارم. این شهود نیست. این یه زخم قدیمیه که داره حرف میزنه. پس ساده ترین کار رو انجام بده. بایست، دستت رو بذار رو سینت و راستش رو به خودت بگو. میترسم. بعد ولی بازم میرم. این شفاست. بخشیدن هم بخشیشه. مخصوصاً بخشیدن خودت برای اون سالایی که فقط داشتی زنده میموندی. هر کاری از دستت برمی اومد کردی با هر چیزی که اون موقع میدونستی. ولی مجبور نیستی برای همیشه اونجا گیر کنی. بخشیدن این نیست که بگی اشکال نداشت. بخشیدن اینه که بگی تو دیگه صاحب آیندم نیستی. امشب کوچیک شروع کن. دست رو سینه، یه نفس آروم و بگو چیزایی که نمیتونم عوضشون کنم رو ول میکنم. درسش رو نگه میدارم. برمیگردم به الان. این کار رو یه هفته انجام بده و ببین تصمیماتت چطور عوض میشن. چون وقتی از درون سبکتری تمیزتر عمل میکنی، زودتر جواب میدی، دوباره تلاش میکنی، به آدمای درست اعتماد میکنی. دیگه استرس رو با شهود قاطی نمیکنی و شانس آخرش میشه همین. نه یه اتفاق تصادفی، بلکه یه تصمیم روزانه. تصمیم به باز بودن، تصمیم به تمیز نگه داشتن سیگنالت، تصمیم به تمرین کردن تا آماده بشی، تصمیم به دیدن آیندت با وضوح، تصمیم به ساختن با آدمای درست، تصمیم به شفا پیدا کردن که وقتی بالاخره یه چیز خوب رسید خرابش نکنی. لازم نیست کائنات بیشتر دوست داشته باشه. فقط باید دست برداری از بلاک کردن چیزی که داره سعی میکنه بهت برسه. اگه این حرفو برات آشنا بود خوبه. یعنی داری اون میدان رو حس میکنی. همراه بیدارگر بمون و دفعه بعد که زندگی یه چیزی زیر گوشت زمزمه کرد نادیدش نگیر.